سلام دوستان، سالی هستم. سال نو میلادی رو به همه شما تبریک عرض می کنم. تو ویدئوی قبلی از میدون آزادی بازدید کردیم و تو این ویدئو میخوایم از موزه فرهنگی برج آزادی تو عمق 15 متری بازدید داشته باشیم. موزه برج آزادی سال 1353 هجری شمسی ساخته شد. اینجا تالار ایران شناسیه. خوشبختانه اجازه فیلم برداری بهم دادن. اینجایی که میبینید نقشه استانهای مختلف ایران طبق تقسیم بندی سال 1350 هجری شمسی هست. اون موقع 18 تا استان داشتیم. این سمت نقشه رو که میبینید خلیج فارسه که تو جنوب ایران قرار داره و اون سمت هم شمال ایران هست، دریای خزر، و بین اینا استانهای مختلف قرار دارن که هر کدومشون با نمادهاشون مشخص شدن. حتی اینجا میتونید مسیرها و جاده ها رو هم ببینید. صنایع دستی استانهای مختلف هم اینجا میتونید ببینید. سعی شده از تمام فضای اینجا چه کف چه سقف استفاده بشه برای اینکه ایران بهتر شناسونده بشه. هنوز دارن روی این قسمت کار میکنن که تکمیل بشه. این قسمت دریای خزر هست و اونجا هم کوزه‌های سفالی رو میبینید که قرار داده شدن. دوستان، این اولین ویدئوی من تو سال 2023 هست. اگه از مدل ویدئوهای من خوشتون میاد ممنون میشم که با لایک، کامنت و سابسکرایب کانال من رو حمایت کنید و به من انگیزه بدید که ویدئوهای بیشتری درست کنم. این قسمتی که میبینیم اسمش گذار تاریخ هست. این چیزی لیدری داره. نه میتونم برای توضیح بده، انقدر خوب توضیح داد این آقا. من فکر کردم شما از اینایی که توضیح میدید. نه. خب حالا قسمتی که ما الان توش هستیم اسمش گذار تاریخه که در مورد 7 تمدن صحبت میکنه و تاریخچه فوق‌العاده جالبی داره. اون دایره انتهایی رو میبینید اسمش سفیر هست، به معنی صفر، یعنی شروع بشریت که گفته میشه از ایلام شروع شده. همونجوری که این حلقه ها رو میایم جلوتر تمدن های دیگر رو میبینیم که اینجا خط میخی رو میبینیم، تخت جمشید رو میبینیم و سایر تمدن ها، تا اینکه در واقع به تمدن آخر میرسیم که زمان موعود هست. اینجا هم آتشکده هست که قراره به زودی روشن هم بشه. خب از تالار ایران شناسی و گذر تاریخ خارج میشیم، میریم سمت قسمت‌های دیگه. برای رفتن به طبقات مختلف برج آزادی باید از یه در وارد شیم که اصلا یه درب معمولی نیست. همدان استخراج شده اونجا 3.5 تن هر کدوم وزنشه. بله. بعد از همون موقع هم صبح باز میکنیم، بعد از شب که 19 یعنی بازدیدمون تمام میشه بسته میشه. بله. و وقتی هم بسته بشه به هیچ عنوان این هندل نباشه، به هیچ عنوان هیچ کسی نمیتونن این در رو باز و بستش کنن. تنها فقط با این با چرخ دنده باز و بسته میشه. به این صورت ما هندل رو میندازیم اینجا. یک بچه 5 ساله میتونه اینو به راحتی ببینید چقدر نرمه. بله. با یک انگشت شما میتونید این در رو باز و بستش کنید. این درش سنگینه. خیلی راحت. دوباره برمیگردیم به این صورت باز میشه.
خیلی جالبه. همیشه سالم این همینجوری صبح باز میکنیم، بعد از اون را بسته میشه. بسیار عالی. اینجا گذر پیشینیان، شما اینجا رو ببینید دالون کلیدی. گذر پیشینیان؟ گذر پیشینیان. به این طریقه که مثلا برفرضاً توی موزه مثلا موقعی آدم یه شخصیتی مثلا در اونجا بودن، شما هر جلوتر میرین حالت تعظیم میکنید به اون شخص. یعنی وقتی مثلا دارو مهندسی هر کی میره جلوتر کوچیک میشه، شما حالت خود همینجوری تعظیم میکنید به اون طرف. چه جالب. شما وارد موزه میشین، بعد اونجا راهنمایی میکنن برای طبقات برج و بالای برج. ممنونم، دستتون در نکنه. مرسی. اینجا موزه اصلی برج آزادی هست که شامل دوربین‌های قدیمی عکاسی و همچنین یه سری عکس‌های خیلی قدیمی از دوره‌های گذشته به خصوص دوره قاجار هست. این کلکسیون متعلق به محمد علی جدیدالاسلام هست که به امانت اینجا گذاشته شده. جدیدالاسلام عکاس برجسته ایرانیه که با داشتن 950 دوربین عکاسی قدیمی بزرگترین کلکسیون دوربین عکاسی رو تو ایران داره. ایشون متولد سال 1331 هجری شمسی هستن و هنوز در قید حیات هستن. این هم مجسمه مهندس پورفتحی سازنده برج آزادی. نکته جالب اینه که این موزه دقیقاً زیر 4 گوشه برج آزادی قرار داره. خب من از موزه اصلی سوار آسانسور شدم، آسانسور شماره 2 اومدم طبقه 2 در واقع. بعد الان روبروم یه آسانسور دیگه هست که روش زدن 4، اون رو اگه طبقه 4 رو بزنم میرم به اون قسمتی که میتونم تهران رو با دوربین ببینم و از اونجا هم بعدن یه پله میخوره، 21 پله میخوره که از اونجا میتونم برم رو بام در واقع برج آزادی که همه اینا رو الان میریم. خب اینجا طبقه 4 برج آزادی. این دوربینی که میبینید با این میتونیم خیابون انقلاب رو ببینیم سمت میدون آزادی. حالا من میخوام برم نگاه کنم ببینم چیزی مشخص هست یا نه. خب من اینجا رو تنظیم کردم که خوب دیده بشه. حالا ببینم چی رو میبینم. قشنگ بیمه دی رو دارم میبینم، تابلوهای تاکسیا، بانکو دارم میبینم، ماشینا که دارن تردد میکنن کامل دیده میشن از نزدیک دیگه. خیلی جالبه دیگه، تهران رو راحت میشه دید با جزئیات. عالی. 21 پله میخوره تا برسیم به بام آزادی. میلاد. آره این سمت میشه سمت برج میلاد و کاخ برج میلاد. برج میلاد، کاخ سعدآباد. آره از اینجا تهران زیر پای ماست. بام آزادی طوری طراحی شده که وقتی بارون میاد از این
ناودون و شیارها بارون به پایین برج آزادی سرازیر میشه. اینجا چقدر بلندم. اینجا ببینم چه خبره، فکرم چاق میشم. وای. خب بریم سمت این تالار. اسمش تالار آینه است. تو این تالار ایران پیشرو رو در زمان ساخت این موزه نشون میده. یعنی ایدئالی که اون موقع میخواستن بهش برسن. تو این تالار 12 تا غرفه وجود داره که تو دو طرف این سالن قرار دارن. این 12 غرفه تو حوزه‌های مختلفی مثل کشاورزی، ورزش، شهرسازی، دریای خزر، خلیج فارس و چند حوزه دیگه هست. تو هر غرفه دو آینه تخت در دو طرف هست که با تصویر در تصویر شدن یه تصویر بی انتها رو از اونچه که در اون غرفه هست به ما میده. یعنی ایران پیش رو در اون حوزه. مثلا تو حوزه شهرسازی آینده ایران رو طوری به تصویر کشیده بودن که شهرهای شبیه نیویورک و خیابانهای شبیه شانزلیزه داشته باشه. اینم ایران پیش رو در حوزه صنایع. تو حوزه ورزش برگزاری بازی‌های المپیک 1984 میلادی رو تو ایران پیش بینی کرده بودن که روز شمارش هم گذاشته شده، ولی اون زمان جنگ ایران و عراق بود و امکان برگزاریش نبود، ولی بازی‌های آسیایی تو ایران برگزار شد. پرچم اکثر کشورها رو میتونید اینجا ببینید. این هم غرفه محیط زیست و آینده پیش رو. بعضی غرفه ها به صلاح دید جامعه کنونی عوض شدن، مثل تعلیم و تربیت و فرهنگ و هنر. این تالار اقوام هست که صنایع دستی و اشیاء تاریخی متعلق به اقوام مختلف رو میتونید اینجا ببینید. اینجا این وسایلی که داخلش قرار داره تقریبا حالت موزه است. وسایل قدیمی قسمت اداری، وسایلی که توی سالن اجرای برج استفاده شده و وسایلی که هنرمندان برج هدیه.
اینجا تالار فرهنگه که آخرین تالاریه که من بازدید کردم از برج آزادی. امیدوارم که لذت برده باشین.